شما جوانهای ایران که دیگه خودتون شناختید، چه پسر چه زن چه دختر، اونایی که زیر 50 سالن خبر از جنگ و جدال عراق ایران ندارن. زمان 8 سال دفاع مقدس 13 کشور سلاح در اختیار صدام گذاشتن، ولی ایران در هر انباری رو باز کرد. اول سوره حمد رو ذکر کرد برای شاه، بعد دست بردن سلاح رو آوردن ایران. شاه اونجا بهشتی شد. شاه دعای خیره از مولا، از مدا، از مرشد، از نیروهایی که در جنگ بودن اونجا طلب قرار گرفتنش در بهشت خواستار شدیم. اگر در منطقه جنگی 1 متر در 1 متر، ببین متر مربع آهن رو بذارید، نیم کیلو آهن وجود میاد اونجا تو منطقه. همش کی که خریده بود اینو؟ مرحوم شاهنشاه روحش شاد جاوید شاه.